إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. اما آیه‌ای که امر به حجاب کرده خداوند و اطاعت از خدا و رسول خداست چیست؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، آیه 31 سوره نور که امشب تلاوت شد که خیلی از بزرگان دین تشویق میکنن، فکر میکنم که حضرت امیرالمومنین عمر بن الخطاب میگه ای کاش که مردان مسلمان به زنهاشون و دختران و مادرانشون سوره نور رو تعلیم میدادن و هر خواهر مسلمانی سوره نور را حفظ میکرد و به محتواش میپرداخت و عمل میکرد و معانیش میفهمید و خطاب و پیامش را درک میکرد و میپذیرفت. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و قل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن و یحفظن فروجهن ولا یبدین زینتهن الا ما ظهر منها ولیضربن بخمرهن علی جیوبهن. آیه 31 سوره نور. ای پیامبر ما کتمان حق نکن و قل للمؤمنات، به زنهای مؤمن بگو، به مؤمنات بگو. خدا داره میگه به زنهایی که منو قبول دارن بگو، اونهایی که لقب ایمانو از من گرفتن به اونها بگو، اونهایی که حرف شنوی از تو دارن به اونها بگو، تا اونها الگویی باشن برای اونهایی که چه بالاخره حرف شنوی ندارن و تمسخر میکنن. شاید به مرور زمان اونها هم تحت تأثیر این امر مهم و زیبا و ارزشمند و آبرومند قرار بگیرن و به مرور زمان اونها هم با حجاب بشوند. قطعا اگر نوری از مسلمان تولید بشود، این نور همه تاریکی‌های پیرامونش را تحت شعاع خودش قرار میدهد. اگر مسلمانی دعا بکند حتی برای خلافکاران و معصیتکاران و گمراهان، نور دعای اون تا مسیری که این دعا به اونجا میرسد و دعا میکنند، اونها رو، اون تاریکی ها را تحت شعاع خودش قرار میدهد. کار خیر رو دست کم نگیریم که تأثیر دارد و حرف خیر رو دست کم نگیریم. و قل للمؤمنات، چه زیبا خداوند بیان میکنه، به پیامبرش میگه به بندگان خالص من، به اون زنهایی که پذیرفتن که بنده خالص من باشن، مؤمنن و من درجه ایمان بهشون دادم، به اونها بگو که چشمهاشان را پایین بندازن اگر احساس فتنه کردن و یحفظن فروجهن، و شرمگاهشان را حفظ بفرمایند. ولا یبدین زینتهن الا ما ظهر منها، و زینتهای خدادادیشون را برملا نکنن، آشکار نکنن، نمایان نکنن، مگر اون زینتهایی که هیچ راهی نیست و خدا اجازه داده که اون آشکار بشه، که صورت هست و دو کف دست، صورت بدون آرایش، خدادادی و دو کف دست. اما اینکه گریبانشان یا یقشون باز باشد یا آستینشون کوتاه باشد یا از پایین لباسشون کوتاه باشد یا تنگ و فشرده باشد یا چادر نداشته باشند یا لباسی باشد که رنگهای جذاب و خیره کننده داشته باشد یا طلا و زیورالاتی که به خودشون میگیرن یا آرایشی که میکنن بعد میان بیرون، پناه به خدا اینها زینت‌هایی هست که باید پوشانده بشود و فقط برای مردی که خدا براشون حلال کرده، دور از چشم فرزندان حتی در اتاق خواب، فقط چه این زینت‌ها را آشکار بکند تا مردش را به سوی خودش جذب کند و مردش را به عفت برساند، که این مرد از نگاه به محاسن زیبای خدادادی و اکتسابی همسرش از نگاه به نامحرم در امان باشد. ولی امروز زینت‌های زن برای کوچه و عروسی و جلسه و جشن و شادی و بازار و بیرون رفتن است و حالت طبیعی خودش برای مردش در نتیجه مردش را وادار می‌کند که چشم چران باشه، چون به عفت نمی‌رسد.
و خداوند و فرشتگان خدا چنین زنی را که سبب می شود مردش به عفت نرسد در تقصیر و کوتاهیش هر شب و هر صبح نفرین و لعنت می کند. بعد میگه که ولیضربن بخمرهن علی جیوبهن، به زنهای مسلمان، به زنهای مؤمن بگو که روسری هاشون را بندازن بر گریبانشون، بر یقه هاشون، تا سینه هاشون و یقه هاشون را بپوشاند و گشاد باشد، نه تنگ فشرده که برآمدگی سینه رو نمایان بکنه، یا نازک که درست روسری انداخته رو سینه‌اش و رو یقه‌اش، اما اونقدر نازکه که طرف مقابل حریص‌تر می شود که ببیند اون روسری نازک و خیره می شود که اون چیزی که از زیر اون روسری و خمر که اصطلاح قرآنی خمر هست تماشا کند. اما آیه بعدی درباره امر خداوند به حجاب، خداوند می‌فرمایند اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاهلیة الاولی. آیه 33 سوره احزاب خداوند می‌فرماید در خانه هاتون بنشینید و از خانه ها به غیر ضرورت بیرون نروید، از خانه ها به غیر ضرورت بیرون نروید و عادات جاهلیت عرب قبل از اسلام رو به خود پیدا نکنید که زنها برای نشون دادن محاسن و مفاتنشون و زینتشون بدون اینکه کاری داشته باشن، ضروریت ایجاب بکنه، میرفتن به میدان میادینی که مردا بودن برای اختلاط، برای فتنه و فساد، برای تحریک مسائل جنسی مردا و برای انجام اعمال غیر شرعی. خداوند میگه وقرن فی بیوتکن، استقرار پیدا بکنید در خانه هاتون. و امروز چقدر زن مسلمان بیرون میرود، کاش که برای تحصیل بیرون میرفت، کاش که برای طلب علم بیرون میرفت، کاش که برای مسجد بیرون میرفت. اما خیلی از مردم وقتی زن مسلمان برای مسجد می آید، برای طلب علم می رود، برای مدرسه می رود، برای امر معروف می رود، همه علم میشن که زن از خانه بیرون رفته، زن و مسجد، گربه و مسجد. اما برای بازار و طلا فروشی می رود، آستینش تا اینجا، تا بالای اون ساعدش رو بالا می زند، به طلا فروش می گوید علنگوی من را خود در بیار. یه پودری هست میزنه، علنگوهایی که چفت دستش بیرون نمیاد خود طلا فروشی در میاره، یا انگشترهایی که چسبان شده در نمیاد خود طلا فروش در میاره. و همیشه راه بازار رو بدون اینکه چه ضرورتی ایجاب بکنه. و وقتی هم بازار میره بهترین آتکلون میزنه، آتکلونی که ماندگار باشه، بهترین آرایش میکنه، جذابترین لباس رو میپوشه و خارج میشه. و خداوند اینجا میگه وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن، خودتون رو نشون ندید، تبرج نکنید، مفاتنتون، مظاهرتون، محاسنتون رو نشون ندید. و این خصلت زنهای جاهلیت مشرک قبل از اسلامو به خودتون نگیرید. خدا بر شما منت گذاشته، خدا شما را مؤمن تلقی میکنه، خدا شما را از هدایت کامل برخوردار کرده. ای زنهای مسلمان، بی خود و بی جهت از خانه بیرون نروید و خودتون رو عرضه بکنید در خیابانها و در مجالس و در میدانها و در بازارها و در عروسیها. اما پیامبر صلی الله علیه و سلم درباره زن می‌فرمایند المرأة عورة، او کما قال صلی الله علیه و سلم، زن عورته. زن عورته. زن عورتی یعنی چی؟ زن هم خودش عورت برای خودش و هم زن عورت مردشه و عورت برادرشه و عورت پدرشه و عورت پسرشه. وقتی پیامبر میگه صلی الله علیه وسلم که زن عورته، تو دوست نداری که عورتت بپوشونی؟ حالا بلند شو اینجا عورتتو مکشوف بکن. اصلا یه مردی بلند بشه اینجا با شورت نیست، معذرت میخوام. پیامبر میگه زن عورته. اگر زن عورته، عورت انسان باید پوشش داده بشه، عورت باید پوشوند. پس وقتی تفسیر پیامبر درباره زن که زن عورته و عورت و واجبه که انسان بپوشونه، وگرنه شخصیت اجتماعی زیر سوال میره، آبرو و حیثیتش، موقعیتش زیر سوال میره.